کمپرسور 180 تن بیتزر داریم، اومده به کارگاه گروه مهندسی مهر اسپند برای تعمیر. میایم اعلام کردن که سیم پیچ سوخته. بیایم اول چک کنیم. یه دونه از ترمینالا متاسفانه پیچش شل بسته شده. میبینید به چه حالتی در اومده؟ آرک زده. پس پیچ صفر نشده. میخوایم با هم میگر زدن رو تمرین کنیم. ببینید برای میگر زدن ما توی سیم پیچ ها میذاریم 500 وات. حد اکثر زمانی که میتونیم تست رو انجام بدیم 5 ثانیه است، اما این کار 1-2 ثانیه بیشتر انجام ندید چون عملا تست مخرب محسوب میشه. خب حالا میایم یه سر اتصال رو میذاریم به ترمینال، یه سر رو به بدنه. 2000 مگا اوم. خب الان 2000 مگا اوم، دوباره 2000 تا 2000 تا، اینم 2000. حالا اگر 100 200 رو به هم بزنیم جایی باشه که سیم سوخته، ببینید 0 اوم به هم دیگه راه میده. توی 2000 مگا اوم عملا بی نهایت ما در نظر میگیریمش و راه نمیده به بدنه. با میگر به ما میگه که سیم پیچمون سالم هست. حالا باز میکنیم خود سیم پیچ رو هم چک میکنیم. ببینید مشکل بعدی توی فیلتر ساکشن هستش. اینجا ما براده های مس داریم. وقتی که گلر بعد والف زدن رو روی اواپراتور انجام دادن، براده های آهن و براده های مس اومده سمت کمپرسور. دوم این کمپرسور رو ما چک کردیم و میگر زدیم، نمای کمپرسور هم سیم پیچ هم اوکی هستش، مکانیکی هم روون هست، کمپرسور نو بوده، موقع راه اندازی چنین مشکلی پیش اومده و به این نتیجه رسیدیم که سیم پیچ سالم هستش و میخوایم استارتش کنیم و بعد از استارت و تعویض ترمینال برق کمپرسور آماده ارسال میشه.